بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. در اینجا انشاءالله ما دو نمود بگیم دو نوعی از انسان‌هایی که روزه‌هاشون میشکند بعد طریق میشکند. یک نوعی هست که وقتی که اون طریقت اگر روزه شکسته شود هم قضا و هم کفارت واجب میشود. اما یک نوع دیگر که هست اون اگر اون طریقت اگر شکسته شود اگر کفارت واجب نمیشود اما روزش میشکند و قضاش واجب میشود کفارتش واجب نمیشود. در اینجا همون قسمی که وقتی که روزه را اگر شکست انسان به همین طریقه اگر بشکند اگر کفارت واجب نمیشود بلکه قضا واجب میشود. نکی چخیل هر وقت که روزدار مثلا که همسر خودش رو بوسه گرفت یا اینکه یک سنگی هست قورت کرد مثلا که فرود برد یا اینکه آهن باشد یا که یگون چیزهایی که به اون غذا کرده نمیشه به اونها بگیم برای خوردن نیستن یا اینکه مثلا که یگون چی چکاند مثلا یگون دارو یگون دوایی رو از پسش چکاند مانندی ما امروزه خودمون میگیم سویچه مانند که این میشکند روزه را یعنی که سویچه موندن در روزه اینها روزه را میشکنن یا اینکه در گوشش یگون دارو را قطره کنن مثلا که در گوش یگون دارو چکانده این هم روزه را میشکند. اما اگر که با مثلا بوسیدن همسرش یا اینکه بازی کرد انزال شید این چیزها شید اینها قد کفارت واجب نمیشه بلکه روزش میشکند. یا اینکه انسانی که خورد سحرخوری خست گمان کرد که الان صبح دمیدگی نیست است خوردن گرفت گمان کرد که الان صبح دمیدگی نیست است بعد چند قپس میفهمه که صبح دمیدگی بوده است اون خیلی وقت چید خورده است این حالت در روزش میشکند. و دیگر که هست یا اینکه انسانی که فکر کرد که آفتاب شیشتگی هست اون خوردن گرفت بعد یکی میفهمد که آفتاب شیشتگی نبوده. همین صورت ها همین صورت هایی که ما ذکر کردیم الان این حالت ها در روزش میشکند اما کفارت واجب نمیشود فقط قضا میگیرد. یعنی که یک روز روزه اگر همین حادثه شده باشد اون یک روز برای همین کار کردگی در رمضان همین کار کرده است یک روز قضا میدارد. اگر یک مرد ضرور شد دارو چکان در بگیم که در همو مردینگیش این حالت در روزه اون نمیشکند اون حالت در روزش نمیشکند نه فراموش نکنه اما از پس سویچه ماندن و یا که دارو چکان اینها میشکنند اما مردینگیش انسان که وقتی که یگم دارو چکان اون حالت در روزه اون نمیشکند. یا اینکه انسانی که میپرتواد در حالت روزه در مقصد که همون بگیم که قیع همو پرتوفتنی هم وقتی که خود به خود میاد میپرتواد اون حالت در نمیشکند. اما یک نفر خودش مثلا چی میکنه که بو پرتو اگر که کم پرتواد اون حالت در چی میکند میشکند اگر که زیاد باشد اما کم اگر برآمد اگر دیگه فرود نبرد اگر این حالت در نمیشکند. خلاصه گپ یعنی که این چیزهایی هستند که وقتی که روزه ما و شما شکست قضا واجب می شود اما کفارت واجب نمی شود. در چه چیزها کفارت واجب می شود یعنی که وقتی که هم کارشید هم قضا باید بدارد و هم کفارت واجبش می شود. انسانی که جماع کرد یعنی که همخوابگی کرد مثلا که با همسر خودش اون حالت ده واجب می شود که هم قضا هم کفارت. یا اینکه نوشید یا اینکه خورد یا که اگه دوایی را خورد مثلا همین حالت ده روزش فاسد می شود و قضاش واجب می شود و کفارت هم واجب می شود. کفارت چی است؟ چقدر در حدیث های صحیح ثابت شده است که یعنی که یک چی باید یک گردن آزاد کند یک گردن یعنی که یک غلام خریده اون آزاد میکنه اما که الان اون نیست 2 ماه روزه میگیره چی پای در پای 2 ماه روزه باید بگیره برای کفارت فقط. یعنی که به خاطر یک روزی روزه یگون کس که مثلا در همون روزی روزه جماع میکنه با همسرش یعنی که همخوابگی میکنه یا اینکه میخورد مینوشد به قصدن این حالت در چی میشود واجب میشود اون که کفارت هم بگیم که قضاش هم میدارد 2 ماه پای در پای روزه کفارت هم میگیرد یک روز قضاش هم میدارد. اما اگر اینها فراموشانه باشد همین کارها این روزش نمیشکنه. در این حالت اگر همون روزه هم گرفته نتونست یک آدمی هست که علاک سین سالش رفتگی است یا که یکم بیماری دارد که مثلا که شیخ فونش دیگه است یا که اون کارهای دیگری دارد که اون دیگر نمیتونه اون روزه گرفتن این حالت چی میکند مثلا 60 نفر برای هر یک روزی روزش خوردگیش طعام میدهد. یعنی که برای کفارت همون ده بگیم کفارت یک روزی رمضان که قصدن که خورد کفارتش واجب میشود. در اینجا شاید بعضی سوال ها شود که مثلا که غیر رمضان شاید که یک نفر روزه نفلی گرفتگی است روزه نفلیش اگر که بشکند یا یک نفر که قضای رمضان گرفته است اون روزش بگیم که بخورد یعنی که تو میان روزه گرفت تو بگیم که نصفی روزه بعد از آن خود روزش قضای رمضان نیت کرده که قضای رمضان گرفته است بعد
همین حالت ها در روزش که وقتی که شکست همون حالت واجب میشه کفارت یا نه کفارت نیست است. این کفارت فقط در رمضان هست. اما در حالت‌های هستند که همین کارها صادر شود اگر از جهت فراموشی باشد یا که مثلا اگه همین در ذهنش نبود که روزه است همین کار را کرد اصلا واجب نمی‌شود آنها در چی نه قضا نه کفارت. چخیل یک نفر فراموشانه روزه‌دار بود خورد این سوال بسیار میشه میگه فراموشانه خوردم بعد فهمیدم که مثلا روزه‌دار بود اصلا پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله چی میگه اون نفر مهمانی الله بوده است یا اینکه جماع کرد هم خوبگی با همسرش فراموشانه این حالت‌ها در روزش نمیشکند یا اینکه یک نفر خواب رفت در روز احتلام شد یعنی که احتلام شد این حالت هم روزش نمیشکند یا که حجامه کرد یک از حجامه گرفت یا اینکه سرمه شکید مثلا در چشماش در همین حالت ها نمیشکند یا اینکه همسر خودش رو بوسه گرفت وقت انزال نشید یعنی که بگیم که همین غسل واجبش نشید اون حالت روزش نمیشکند. پس همین چیزها روزه ها را نمیشکنند اگر به فراموشی باشد. اگر مثلا که خیلی گفتم گذاشتیم که مثلا با بوسه گرفتن همسر خودش یا اینکه اگه بازی کنه قطعی مثلا چیزی که نکنه اگر که انزال کشید اون روزش میشکند کفارت واجب نمیشه. اما با جماع کردن هم خوبک کردن یا اینکه نوشیدن یا که خوردن قصدن این حالات ده هم قضا واجب میشه هم کفارت اون نفر چیش دیگه است گناهکار کبیرش دیگه است باید توبه کند. برای روزدار بعضی چیزها هستند که مکروه هستند بعضی چیزها هستن برای روزدار که مکروه هستن اما این چیزها شاید که متوجه نمیشده باشیم اغلب وقت ها ده همون چی است مکروه است برای روزدار بوسیدن همسرش مکروه هست وقتی که از خودش امن نباشد یعنی که مثلا هم نوشه هست که یکم مثلا از خودش امن نیست خودش رو قبل نمیتونه این حالت بوسه گرفتنش مکروه است. نه که اگر که در امن باشد اگر هیچ بکنه در انسانی که سین سالش رفته دیگه پروایی ندارد به یک بوسه گرفتن همسرش روزش مکروه نمیشود. یا اینکه مکروه هست برای یک نفری که طعام میچشد با نوکی زبانش میچشد با تو فهم کند که اون چی میشه در این حالت مکروه هست درست نیست همین کارها. یا اینکه مثلا یک نفری که غیر مسواک قطعی مثلا دندانش تازه میکند مثلا اینکه شوتک قطعی میشه که دیگر چیزها قطعی این هم فقها در حکم کراهیت مثلا اینکه در آوردنش. و مکروه هست برای زنی که برای مثلا کودکش وقتی که نان میخواید و در دهنی هم کودکی مثلا شیر خوره هست یا اینکه کمی بگیم کلانتر است که برای خوردن نتوند اون نان خورده در دهانی میماند این هم برای زن مکروه هست وقتی که یگام راه دیگرش باشد اگر به دیگر راه او را طعام بتد خویده ندهد اما دیگه یگام راه نیست اون تنها همون کودک نان خویدگی میخورد یا که همون طعام اگر مادر اون نخوید خویده ندهد اگر اون دیگر راه ندارد این حالت کراهیت برای این زنم ندارد. و دیگر که از بعضی نفرها در بعض کتاب‌های فقه یا که از بعضی مولاها شاید میشنوند که مثلا که سقیچ میگن زوچکه خویدن در روزه مکروه به دست و روزه را نمیشکسته است. بله این کتاب‌ها در کتاب‌ها اومدگی هستند مثلا که مکروه هستند روزه را نمیشکنند گفته این چیزها اومدگی هستند نه که چی معنا دارد. این معنا ندارد که این سقیچ ها یعنی که زوچکه هایی که الان که ما میخواهیم اونها روزه را نمیشکسته باشند. اینها مزه دارن شیرین دارن تلخی دارن برای خودشون مزه دارن اینها اون حالت در روزه میشکند. اما اون مسئله که شما بعضی وقت از بعضی نفران میشنید که مکروه بوده است اون سقیچ هایی که اصلا اونها مزه ندارن و دیگر کس او شیرینی او که چیزها ندارن اونها مانند یک بگیم که سقیچی بدن که اونها اصلا یک مزه‌ای نداشتن اونها برای حل کردن یعنی که برای یک چیز که میخویدن اون حالت کراهیت داشتک اگر که نمیشکست کراهیت داشت او به کراهیت نیست است. اما الان مثلا که اون روزدارهایی که همی گپش شد که خطا شنودگی هستن سقیچ میخوین که زوچکه میخوین اونها روزشون میشکنه درست نیست از این کار کردن. باید که روزه رمضان با پررگی ادا شود چون که از فرض‌های الی یک از رکن‌های اسلام هست نباید به هر مکروهات و کراهیت ها اونا آمیخته کردن. الله پاک همه ما و شما را قبول بگردان روزه های ما و شما که ان شاء الله که در پیش هست یک 3-4 روز دیگه موندگی است. الله پاک همه ما و شما رسیدن را نصیب بگردان و گناههای ما به سبب همین روزهای مبارک بخشیده شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.